شاد علی یاد علی، دستم و امداد علی، باده به من داد علی، در دلم افتاد علی، در دلم افتاد علی. هل امروز امیر در میخانه توی، هل فریاد رس این دل دیوانه توی، کعبه یک سنگ نشانیست که ره گم نشود، تا بدانن همه صاحب این خانه توی. مست علی مست علی، دائم و پیوست علی، دست علی دست خداست، چشم منو دست علی، دست علی دست خداست، چشم منو دست علی. دوش دیدم که ملائک در میخانه زدن، همه با ذکر علی، همگی مست علی، گل آدم به سرشتند و به پیمان زدن، همه با اسم علی، همه سرمست علی، با من راه نشین باده مستانه زدن، همه با یاد علی، همه پابست علی، قرعه فال به نام من دیوانه زدن، همه با عشق علی،